اون همسرمه بابا. شناسنامه‌اش باید پیش من باشه، ممکنه لازم بشه آخه. باشه بهت میدم، فقط حواست باشه پسر، این چیزا رو باید مواظبش باشی، نباید گم بشه. داخل همین بذارش، هم پاسپورتش و هم شناسنامه‌اش. حواست باشه که گم نشه. مرسی. من که بهتون گفته بودم، الان خودتون دیدین؟ ببینم دختر چرا داد و بیداد میکنه؟ چی شده؟ چه نیازی بود پاسپورتشو بهش بدی؟ مگه چی شده؟ من بهتون میگم این حاله قراره با داداش بره لندن، همونجا میمونن. حالا مامانو که میبینی، حالا بگین ما چیکار کنیم؟ پاسپورتش هم که دادین. عقلتون سر جاشه؟ این همه داره تلاش میکنه تا کارشو اینجا پابرجا کنه، مگه عقلشو از دست داده که اینجا رو ول کنه و بره؟ و موند حاله، اون انقدر جرأت نداره که بتونه پسرمو از من دور کنه.